ما در فایل پروژه خودمون اطلاعات زیادی رو نگهداری می‌کنیم. داده‌هایی مثل وظیفه‌ها، منابع، وابستگی‌ها، هزینه‌ها و چیزهای مثل این. برای اینکه شما یک فایل جدید برای پروژهتون ایجاد بکنید، میتونید این فایل رو از ابتدا از یک برگ سفید شروع بکنید یا اینکه اون رو از یک الگو درست بکنید یا حتی از یک لیست وظایفی که توی اکسل یا شیرپوینت دارین. خب بذارین با هم روش‌های متنوعی که برای ایجاد یک برنامه زمانبندی یا یک فایل پروژه هست رو با هم مرور کنیم. برای این کار باید روی سربرگ فایل کلیک بکنیم و به قسمت نیو بریم. در اینجا همه چیزهایی که برای ایجاد یک پلن جدید هست در اختیار ما قرار گرفته. تمپلیت یا الگو راحت ترین راه درست کردن یک برنامه زمانبندی است، چون شما توی الگو میتونید وظایف، منابع، تنظیمات و حتی مقادیر و ولیوهای مثل مدت زمان و کار وظایف رو هم داخلش داشته باشید و با یک ویرایش ساده اون رو برای پروژه دیگه دوباره به کار بگیرید و استفاده بکنید. و لازم نیست پروژه خودتون رو از ابتدا زمانبندی بکنید و همه چیز رو وارد بکنید. شما میتونید از الگوهای شخصی خودتون استفاده بکنید یا از الگوهایی که از همکار دوستتون میگیرید یا در نهایت از الگوهایی که مایکروسافت به صورت پیش‌فرض برای شما آماده کرده. برای استفاده از الگوهای مایکروسافت کافیه در اینجا از یکی از این دسته‌هایی که اینجا مشخص شده استفاده بکنید. برای مثال من روی پروداکتس کلیک میکنم. در صورتی که شما به اینترنت متصل باشین، لیستی از الگوها رو میتونید مشاهده بکنید. الگوهایی که به صورت پیش‌فرض مایکروسافت برای شما قرار داده اینجا. همونطور می‌بینید اینجا 3 تا الگو من دارم. روی نیو پروداکت لانچ کلیک میکنم. اینجا شما میتونید تاریخ پروژه رو، تاریخ شروعش رو مشخص بکنید. حالا به صورت پیش‌فرض امروزه و روی دکمه کرییت یا ایجاد کلیک بکنید. حجم 124 کیلوبایت. ایجاد رو میزنیم. کمی صبر میکنیم تا این پروژه باز بشه. خب همونطور که می‌بینید الگوی شما اینجا آماده است. با کلیک روی نمای گان چارت میتونید لیستی از وظایف و حتی منابعی که جلوی هر کدوم تخصیص داده شده رو ببینید. شما میتونید با تغییر دادن همین وظایف و منابع از این پروژه و الگو دوباره استفاده بکنید برای فرض کنید آغاز به کار یک محصول جدید شرکت خودتون. در صورتی که بخوایم یک نسخه از این رو در کامپیوتر خودمون ذخیره داشته باشیم، روی دکمه سیو از این بالا کلیک میکنیم یا کنترل اس رو میزنیم. به این قسمت میاد، دکمه براوز رو میزنیم و پنجره سیو از باز میشه. چرا سیو از و نه سیو؟ به خاطر اینکه شما نمیتونید روی الگو ذخیره بکنید. باید نسخه ای از اون رو داخل کامپیوتر خودتون ذخیره بکنید. اینجا من فولدر دسکتاپ رو انتخاب میکنم، نام مورد نظر خودم رو انتخاب کردم، دکمه سیو رو میزنم. همونطور که می‌بینید پروژه با اسم مورد نظر شما در داخل کامپیوترتون ذخیره میشه و از این بعد هر کاری انجام بدید با زدن سیو میتونید ذخیره آخرتون رو نگهداری بکنید. امکان جستجو هم در میان این تمپلیت ها وجود داره. من یک بار دیگه به سربرگ فایل نیو و این قسمت میام، اینجا سرچ، فرض کنید من میزنم موو پلن، طرحی برای جابجا کردن فرض کنید اداره یا خانه. با زدن اینتر یا این علامت ذره بین سرچ شما شروع میشه و بله ما یک نتیجه اینجا داریم. روی این نتیجه میتونید کلیک بکنید و دکمه ایجاد رو بزنید تا تمپلیت شما دانلود بشه. خب من برمیگردم به دکمه هوم رو هم میزنم که دوباره برگردم به قسمت نیو. شما میتونید از الگوهای شخصی خودتون هم استفاده بکنید. همونطور که میبینید اینجا گزینه‌ای وجود داره به اسم پرسونال. روی این که کلیک بکنیم لیستی از الگوهایی که شما تعریف کردین و داخل پوشه مربوطش قرار دادین رو مشاهده میکنید. اینجا من الگویی از قبل نداشتم. برای اینکه شما مشخص بکنید که چه پوشه‌ای هست که الگوهای شخصیتون توی اون قرار گرفته، باید به قسمت آپشنز برید. روی آپشنز کلیک بکنید. از پنجره‌ای که باز میشه به قسمت سیو و در این قسمت شما میتونید محل پیش‌فرض الگوهای شخصی رو تعریف بکنید. همونطور که می‌بینید من این قسمت داکیومنتس و فولدری به اسم تمپلیتس درست کردم و توی این قسمت قرار دادم. هر الگویی که من توی این پوشه قرار بدم قابل بازیابی توی قسمت نیو و قسمت پرسونال هستش. خب در صورتی که شما لیست وظایف و اطلاعات اون رو مثل کار و مدت زمان و منابعش رو داخل یک صفحه اکسلی داشته باشید،
این امکان برای شما وجود داره که این اطلاعات رو بکشید و وارد فایل زمانبندیتون بکنید. بذاریم ببینیم چطوری. دوباره به فایل نیو میریم. گزینه وجود داره به اسم نیو فرام اکسل ورکبوک. روی این کلیک میکنیم. خب من در اینجا فایل اکسلی دارم که وظایفم توی اون وارد کردم. این فایل رو انتخاب میکنم و دکمه اوپن رو میزنم. همونطور که می‌بینید یک ویزارد یا ایمپورت ویزارد، یک پنجره گام به گام که شما اطلاعاتتون رو از اکسل داخل نرم افزار و طرحتون کپی بکنید. دکمه نکست رو میزنیم. میتونید از یک مپینگ یا نگاشت جدید استفاده بکنید یا از نگاشت‌های موجودی که از قبل داشتین در صورتی که این کار رو چند بار انجام دادید. ما همون نگاشت جدید رو انتخاب می‌کنیم. نکست. بله، یک پروژه جدید رو می‌خوایم. در اینجا میتونید تعریف بکنید که وظایف، منابع، تخصیص‌ها یا هر سه میخوان وارد بشن. ما فقط وظایف رو انتخاب میکنیم. من تنها وظایف رو در اون لیست وارد کردم. نکست. خب همونطور که میبینید این ستون‌هایی هستش که من توی اکسل هم وارد کرده بودم. خود نرم افزار کاملا هوشمندانه تشخیص داد که WBS مربوط به فیلد WBS یا نیم مربوط به نام یک وظیفه است. ولی بعضیاشون هم شاید نتونسته تشخیص بده، مثل estimated work. من میتونم از اینجا بگم که این مربوط به کار یک وظیفه هستش. شما این فایل اکسل رو در اختیار دارین، میتونید همین تمرین رو با من انجام بدین. در قسمت پایین یک پریویو داریم که دقیقاً همون چیزی که توی پروژه اتفاق میفته رو میتونید ببینید. در اینجا نام‌هایی که توی اکسل استفاده کردید و توی خط پایین نام‌هایی که فیلدهای پروژه هستن. نکست رو میزنم و در نهایت فینیش. خب همینطوری که میبینید پروژه ما و لیست وظایف ما با اطلاعاتی که براش مشخص کرده بودیم مثل دیوریشن وارد MSP شد. برای ذخیره کردن تنها کافیه که دکمه سیو رو بزنیم، قسمت کامپیوتر بروز رو میزنیم و سیوش میکنیم. باز پنجره سیو از میاد چون این رو از یک اکسل آوردیم، روی اون نمیتونه ذخیره بشه. فولدر مورد نظرتون انتخاب بکنید و فایلتون رو ذخیره بکنید. پروژه به نام وظایفی که از اکسل اومده در اینجا ذخیره شده. این امکان وجود داره که شما یک پروژه جدید رو از پروژه‌های موجودتون بسازید. بذاریم ببینیم چطوری. باز به قسمت نیو میریم. در اینجا گزینه وجود داره به اسم New from Existing Project، یعنی ایجاد یک پروژه جدید از پروژه‌های موجود. این گزینه دقیقاً همون کپیه. همه اطلاعات پروژه، حتی اطلاعاتی که برای شما استفاده نمیشه مثل اطلاعات واقعی و اکچوال، مثل اطلاعات خط مبنای بیسلاین، همه اونها کپی میشن یک بار دیگه در پروژه جدیدتون اونها رو میبینید. یعنی شما مجبورید پروژه رو تمیزکاری بکنید، اطلاعات اضافهش رو پاک بکنید. در نهایت عین کپی کردنه و این گزینه خیلی خاصی هم نیستش. و اولین گزینه که پیش روی شما هست در قسمت نیو هم بلانک پراجکت هست. در این حالت با کلیک روی این بلانک پراجکت شما یک طرح خالی رو پیش روی خودتون دارید و میتونید پروژه رو از ابتدا آغاز بکنید. نام پروژه به اسم مثلا پراجکت 1 2 یا اینجا 3 وارد میشه. با زدن دکمه سیو شما میتونید اون رو به هر نامی که میخواین و در هر جایی که میخواین ذخیره بکنید. این امکان وجود داره که شما پروژه خودتون رو از لیستی از وظایف از شیرپوینت وارد بکنید. در صورتی که نمیدونید شیرپوینت چیه یا به شیرپوینت به عنوان یک سیستم اطلاعاتی مدیریت اسناد سازمانی دسترسی ندارید، این گزینه برای شما کارکرد نداره. ولی در صورتی که این امکان رو دارید، من این رو برای اون افراد توضیح میدم. در صورتی که شما یک لیستی داخل یک سایت شیرپوینتی داشته باشید و افراد تیم پروژه اومده باشن با هم لیست وظایف رو اونجا آماده کرده باشن، شما با زدن این دکمه میتونید اون لیست رو به عنوان برنامه زمانبندی وارد نرم افزار MSP بکنید. در اینجا آدرس سایت شیرپوینتی رو میدم و در قسمت تشخیص اون لیستی که برای من مهمه و وظایف من توش هست رو انتخاب میکنم و بعد اوکی رو کلیک میکنم. اینو همون اتفاقی که برای تمپلیت یا الگوی معمولی میفته. اون الگو ایجاد میشه، سیو از رو میزنم و با نامی که مورد نظرم هست اون رو توی کامپیوتر خودم ذخیره خواهم کرد. پس در قسمت نیو یا جدید ما یاد گرفتیم که چطور یک پروژه رو از ابتدا ایجاد بکنیم یا از نرم افزاری مثل اکسل اون رو وارد MSP بکنیم یا از الگوهایی که داخل نرم افزار وجود داره استفاده بکنیم.